سلام، من ارشیا هستم و خیلی خوش اومدید به دومین ویدیویی که در رابطه با آموزش برندینگ با استفاده از هوش مصنوعی قرار بود براتون درست کنم و اینکه امیدوارم بتونیم با همدیگه روند خیلی خوبی جلو ببریم. خب اول از همه حالا برگردیم مجدد خیلی سریع بریم یک مروری کنیم در رابطه با اصلا اینکه چی کار کردیم تا الان و قراره بعد از این چی کار کنیم. و من اولش گفتم بهتره که برگردیم به همون پیام اولی که توی چت جی بی تی بهمون داد، بعد از اینکه حالا گفتیم به عنوان یک متخصص برندینگ و طراح گرافیک حرفه‌ای، گرافیک دیزاینر حرفه‌ای با داریم حرف میزنیم و میخوایم حالا یک برندی برای شرکت برندینگ خودمون درست کنیم به اسم AK برندینگ. و حالا فایلی که به ما داد، اون کیت برندسازی که به ما داد در اصل میشه گفت این بود که اولش باید شامل دی ان ای برند باشه، این که ببینیم حالا اصلا تارگت مشتری ما چه اشخاصی هستن، چه شرکت هایی هستن و مشتری ما کیا هستن، که حالا اینجا پیشنهاد استارتاپ ها احتمالاً هستن، برند هایی در حال رشد و بیزینس های جدی. و بعدش حالا سبک و سیاقی که اون شرکت ما داره باید چجوری باشه، که گفتیم حالا لوکس باشه، مینیمال باشه، شرکت اینترنشنال هست و بقیه مواردی که بود که خیلی نمیخوام توضیح بدم، ولی خب یک مروری با هم داشته باشیم. بعد از اون رسیدیم به تایپوگرافی و لوگویی که باید داشته باشیم برای شرکت. یعنی ما توی کیت برندسازی که باید درست کنیم قطعا باید لوگوی اون شرکت رو درست کنیم، پالت رنگی رو باید داشته باشیم، اکثرا حالا میشه گفت توی یک سبک و سیاقی باشه. بهتون گفتم حالا اون برندهای مختلف رو در نظر گرفتیم، مثلا گفتیم استارباکس، همیشه آدم یادش میاد که یک مغازه‌هایی هستن که حالا به قولی میشه گفت دیزاین چوب دارن، رنگ و لعاب سبز و سیاهی دارن و گهگداری سفید هم حالا استفاده میشه و این میشه اون حال و هوا و پالت رنگی که همه جا یکسان هست. یعنی شما اگه یه لیوان هم پیدا کنید توی خیابون باشه، اگر که سبز رنگ باشه احتمال میدید که حالا استارباکس باشه، اون شکل شمایل خاصی که داره. پس پالت رنگی هم یکی از مسائلی است که امضای بیزینس ما هست و ما باید راجبش در نظر بگیریم در این پالت رنگی رو، که اینجا هم خودتون میتونید ببینید. حالا بعدا هم با هم صحبت کردیم که پالت رنگیمون چی باشه. و شد تایپوگرافی یا اون فونت نوشتاری که باید استفاده کنیم، که اون هم مجدد به دست آوردیم، با پیشنهاد چت جی پی تی جلو رفتیم و حالا بقیه مسائلی که هست رو قرار با هم جلو ببریم. یعنی حالا اون ویژوال لنگویجی که هست، حالا فارسیش گایدلاین بصری گفته، که همون سبک و سیاق پست هامون میشه گفت احتمالا بیشتر. حالا راجع به اون قضیه داریم صحبت میکنیم، این که یک سری افکت های گرافیکی، یک سری المان های گرافیکی باید داشته باشیم که توی شرکت ما قرار شد یک مقدار از خطوط طلایی استفاده کنیم و آبی یا سرمه‌ای استفاده کنیم، که این حالا میشه گایدلاین بصری که در نظر گرفتیم یا همون ویژوال لنگویجی که داریم. و الان قراره با هم راجع به برند اپلیکیشن صحبت کنیم، ببینیم چجوری اصلا باید برند اپلیکیشن خودمون رو داشته باشیم، که اینجا حالا یک سری مسائل رو بهمون پیشنهاد داده: کارت ویزیت، سربرگ، امضای ایمیل و بعدش هم توی سوشال مدیا قرار بریم راجع به سوشال مدیا کیتمون قرار صحبت کنیم، که میذارم اونا رو دیگه حالا بعد از اینکه با چت جی پی تی جلو رفتیم راجع به این مسائل با هم صحبت کنیم. فقط قبلش نکته‌ای رو بگم اگر که یادتون باشه، ما اومدیم یک ویدیو باشه کلا توی یک ویدیو 20 دقیقه‌ای توضیح بدیم که دیدیم آخرش اون لیمیت اکانت فری چت جی پی تی خورده شد و دیگه نتونستیم، مجبور بودیم 24 ساعت صبر کنیم که ادامه کار رو جلو ببریم. و من مجدد اومدم بعد 24 ساعت استفاده کردم از چت جی پی تی، دوباره لیمیت خورده شد و به فکر این افتادم که بیام حالا اکانتش رو بگیرم. با خاطر حالا این شرایطی که وجود داشت یک مقدار دشوار بود کار من و متاسفانه نتونستم اکانت خودم رو دوباره به قولی بیام حالا نسخه پروش رو بگیرم یا پلاسش رو بگیرم. برای همین رسیدم به یک سایت ایرانی، سایتی به اسم، حالا توی پیج هم احتمالا میتونید ببینید توی صفحه‌ای که براتون نمایش داده میشه، گپ جی پی تی، که حالا یک سایت ایرانی هست در اصل. اومده یک سری از مدل های هوش مصنوعی رو برای ما قرار داده که استفاده کنیم. یک حق اشتراک ناچیزی داره که به نسبت چت جی پی تی خیلی کمتر هست
و شما میتونید از مدل های مختلف چت جی پی تی استفاده کنید. حالا من میرم توی سایت که یه نگاهی با هم داشته باشیم. این حالا اکانت من هست که اون حالا حق اشتراکش رو خریدم و بیشتر میخوام الان لیست مدل ها رو بهتون بگم. ببینید با اشتراکی که داشته باشید مدل های مختلف هوش مصنوعی برای کارهای مختلف رو میتونید داشته باشید. حالا پر استفاده ترین ها رو گفته. برای تولید تصویر میتونید از چندین مدل استفاده کنید که حالا اینجا مجدد هست و حالا مثلا اون نانو بنانا خیلی معروفه، خیلی دیدم که استفاده میشه و بقیه مدل هایی که هست و میتونید داشته باشید. حتی برای تولید ویدیو، تولید موسیقی و یک بخشی هم برای اوپن ای آی داره که مدل های مختلف هوش مصنوعی میتونید داخلش داشته باشید که برای شرکت ای آی هست و بقیه هوش های مصنوعی که میتونید استفاده کنید، مدل های مختلف گورک، دیپ سیک و بقیه مسائلی که وجود داره. طبق تجربه‌ای که من داشتم یک مقدار حالا واقعیتش اگر بخوام درصد رضایتم رو از خود چت جی پی تی 100% قرار بدم، استفاده از مدل چت جی پی تی که توی این سایت قرار گرفته میرسه به 90%. یعنی یه 10% میشه گفت نارضایتی داشتم که هنگ میکرد و احساس میکنم که یک مقدار به قول اون هوش مصنوعی گیج میزد که نمیدونم به خاطر اینه که من توی خود سایت چت جی پی تی داشتم از مدل 5 چت جی پی تی استفاده میکردم، ولی خب اونجا اگر که میبینید که نوشته مدل 52. یک نسخه بعد آپدیت شده باشه، ولی خب تجربه من این بود. حالا نمیدونم از خود موتور هوش مصنوعی هست که توی نسخه 52 استفاده شده یا اینکه سایت ایرانی یک مقدار به قولی گیج میزنه. این حالا دیگه میسپارم به خودتون که چک کنید و ببینید به چه صورته و حالا بعدا هم راجع به این قضیه با هم صحبت میکنیم. خب برگردیم که کجا بودیم. اگر که خاطرتون باشه من فکر میکنم رفتیم که پالت رنگی رو انتخاب کردیم، تایپوگرافیمون هم انتخاب کردیم همونجور که میبینید و خیلی من دارم سریع رد میکنم، عذرخواهی میکنم بابت این قضیه. اومدیم پی دی افش هم درست کردیم و بعد از اون قرار بود یک تصویر درست کنه چت جی پی تی برای ما که ما بیایم اون فونتی که داریم استفاده میکنیم و ببینیم به چه صورت هست، اصلا چی داریم تایپ میکنیم، اون فونتی که در نظر گرفتیم به چه شکل هست. که این حالا تصویری هست که به ما داده چت جی پی تی و مشخص کرده حالا برای پرایمری تایپ فیسمون، برای سکندری و پرشن تایپ فیسی که باید داشته باشیم یا همون حالا دیگه قولی تایپ فارسی که میخوایم داشته باشیم از چه فونتی استفاده کنیم. که این اومده حالا به صورت بصری نشون داده به ما، به صورت یک تصویر به ما نشون داده که بتونیم راحت شکل و شمایلش رو ببینیم دیگه که به چه صورت هست، اصلا اون حالا ساتوشی که برای ما در نظر گرفته به چه شکلی داره خودشون نشون میده و بقیه مسائلی که وجود داره. حالا این سکندری هم که میبینید که همونی بود که گفت احتمالاً بیشتر از 10-20% نباید توی حالا اون نوشتارتون از این استفاده کنید، از این فونت استفاده کنید. و حالا بعدش رفتیم سراغ بقیه مسائلی که بود. خب حالا میخوایم بر اساس موضوعی که با هم صحبت کردیم، عناصر گرافیکی و الگوهای گرافیکی، همون گرافیک المنتس و پترنی که هست. من اینجا اومدم انگلیسی نوشتم به خاطر اینکه چند باری متاسفانه یک مقدار اومد گیج زد، هنگ کرد و نمیدونست دقیقاً چی رو میخوایم. ولی خب الان بعدش اومدم اون نکته انگلیسی هم نوشتم که دیگه راحت‌تر بتونه پیدا کنه. که اومد یه سری توضیحات به ما داد المان‌های گرافیکی که باید داشته باشیم به این صورت. این پیشنهادی بود که به ما داد و در آخرش هم رسیدیم به نتیجه‌ای که هست. حالا اگر که نتیجه رو پیدا کنیم، گفتم طرح‌ها رو برام درست کن. اینجا می‌بینید که گفتیم طرح‌ها رو برام درست کن. خواهش می‌کنم حتما متن رو به صورت کامل بخونید. خودتون هم که خواستید استفاده کنید حتما متن رو به صورت کامل بخونید. هر جایی که مشکل داشت، هر جایی که بر اساس سلیقه‌تون نبود اون رو بگید که تغییر بده. حالا من خیلی نیومدم با چت جی پی تی به قولی اذیتش کنم، خیلی بخوام پیشنهادهای مختلف بدم، فقط گفتم طرح رو برام درست کن. حالا آخرین طرحی که به من پیشنهاد داد این بود. این طرحی است که از خطوط طلایی استفاده شده در کنارش حالا اون گوشه هایی که وجود داره هم طلایی هم آبیه و یک سری اشکال هندسی برای ما گذاشته
که میتونیم توی بک‌گراند استفاده کنیم، میتونیم توی پست ازش استفاده کنیم و خب جذاب میتونه جذاب باشه برای کار ما. که من گفتم خوشم نمیاد، گفتم اینجا دیگه بیام چت جی پی تی رو یه ذره اذیت کنم، گفتم تغییر بده گرافیک المان ها رو و المان های گرافیکی رو تغییر بده که این رو من پیشنهاد داد. من مجدد آقا به دلم ننشست، من چیکارش کنم چیکارش نکنم، فرستادیمش توی جمینای مجدد. جمینای الان یک دستیار برای من شده که جاهایی که چت جی پی تی به قولی کارشو به درستی انجام نمیده، اذیت میکنه، من میرسم به جمینای با حالا موتور گرافیکی که داره، همون نانو بنانا، میاد برامون استفاده میکنه و خب خیلی میتونه جذاب باشه. و یک نکته که داره اینجا گفتم بهش یه پرامپت به من بده که به یه هوش مصنوعی دیگه بدم، میتونید بهش حتی اسم اون هوش مصنوعی هم بگید، حالا خودش برای ما بعداً توضیح داده این قضیه رو. و بر اساس پترن ها و پالت رنگی و لوگو و بقیه مسائلی که وجود داره میخوام یه هوش مصنوعی دیگه بیاریم المان های گرافیکی رو برای من درست کنه، که اومده اینجا توضیح داده و پرامپتش رو بهمون داده. پرامپت همون کدی میشه یا نوشتاری میشه که میخوایم به یک هوش مصنوعی دیگه بدیم و اینجا حالا به این صورت گفته، به صورت انگلیسی هم گفته که دقیق تر باشه و ما همین رو کپی و پیست میکنیم توی جمینای. حالا امیدوارم که باشش این قضیه توی جمینای من، چون فراموش کردم. آره اینجا دقیقا همون متن چت جی پی تی رو اومدم کپی کردم و همون هست دیگه، کلا کپی پیست شده توی جمینای و بهمون گفته که حالا آره خیلی در رو بس میتونم المانهای گرافیکی رو براتون درست کنم، تحلیل استراتژیک سیستم گرافیکی و بقیه مسائل اومده با جزئیات یک بار به ما توضیح داده که ما اوکی بدیم دیگه. که آره بر اساس گفته‌ای که شده یک عنصر گرافیکی برای من درست کن، یک سری عناصر گرافیکی درست کن و همون گرافیک المنت و پترنی که وجود داره، که به این نتیجه رسیدیم. حالا باز اینترنت اذیت میکنه. بسیار خوب، این ببینید خیلی کاملتر بود از نظر من. اون المان‌های گرافیکی که وجود داره جذاب بود، مینیمال بود و خب من خوشم اومد دیگه، نیومدم اذیت هم کنم جمینای رو و دیگه این رو انتخاب کردم برای عناصر گرافیکی و پترن های گرافیکی که میخوایم برای بیزینسمون توی برندینگ بیزینسمون استفاده کنیم، که خیلی جذاب بود. و حالا اصلا با این چی کار داریم؟ من مجدد برمیگردم توی چت جی پی تی. ببینید این عکس رو براش آپلود کردم، اینور دانلود کردم و اینور آپلود کردم و گفتم از این بعد این پترن ها رو برای کیت برندینگ من استفاده میکنیم. همین که حالا تایید رو بهمون داد، اوکی رو داد به اصطلاح و این پترن ها رو قرار شد برای بقیه مسائل برامون استفاده کنه. خب حالا مسئله‌ای که میرسه الان قرار چیکار کنیم با این پترن ها؟ قراریم با این پترن ها بیایم پست های سوشال مدیامون رو درست کنیم، قراره بیایم کارت ویزیتی که میخوایم استفاده کنیم رو داشته باشیم، همش یک رنگ و لعاب خاص داشته باشه، یعنی خطهای طلایی، گوشه های آبی و طلایی و اون پترن های هندسی که توی بک‌گراندمون استفاده میشه که حالا میریم جلو میبینیم. اولین مسئله که بود، من گفتم کارت ویزیت میخوام، بر اساس همین پترنی که فرستادم و پالت های رنگی که در نظر گرفتیم برام یک کارت ویزیت درست کن و اگر امکانش بود به صورت سه‌بعدی باشه. ببینید این واقعیتش این اگر امکانش بود رو که نوشتم توی کورس گفته شده بود اگر که از عبارت if possible استفاده کنید خیلی خلاق‌تر جلو میبره کار رو. چت جی پی تی یک مقدار میتونه خلاقیت بیشتری به خرج بده و صرفاً بر اساس پرامپت شما جلو نره، یه مقدار از خلاقیت خودش هم استفاده میکنه که نتایج جذابتر میتونه باشه. برای من همین من اومدم حالا به فارسی گفتم اگر امکانش هست به صورت سه‌بعدی انجام بده، که این نتیجه رو برای ما داشت. کارت جذابیه، من خودم خدایی خیلی خوشم اومد. همونجوری که میبینید از پترن های گرافیکی هم داخل کارت استفاده کرده، اما یک مسئله که بود، یک سمت از کارت سیاه بود و یک سمتش سفید بود که میدونید یه مقدار توی ذوق میزنه. من گفتم حالا بیا تیرش کن و
مجدد میریم جلو. اینجا گفتم بک‌گراند رو سرمه‌ای کن، همون نیوی بلو باشه در اصل که کارت جذابی شد. اما باز اذیتش کردم، گفتم اون آیکونی که استفاده کردین لوگوی بیزینس من نیست، یعنی این AK برندینگی که میبینید لوگوی بیزینس من نیست، آقا بیا تغییرش بده. لوگوی شرکت هم هر دو طرف کارت بذار. ببینید اومدم وارد جزئیات شدم توی طراحی کارتی که برای ویزیت میخوایم استفاده کنیم و همون کارت ویزیتی که داریم و میبینید که اومده لوگو رو گذاشته. دیدم که لوگوی شرکت نیست، احتمالاً یادش رفته، باگ خورده، هر چیزی که بوده اصلا برام مهم نیست. گفتم این لوگوی شرکته، یادآوری بهش کردم و لوگوی شرکت رو براش فرستادم. حالا نتیجهش رو میبینید دیگه، ساختارش بر اساس این مؤلفه‌های کلیدی باشه و مجدد وارد طراحی شد و این کارت جذاب رو بهمون داد. همونجور که می‌بینید لوگوی شرکت AK برندینگ دو طرف کارت هست، همه مسائل پترن ها در نظر گرفته شده، خطوط طلایی، کنج های طلایی و اون المان های گرافیکی که بک‌گراند کارت داره نمایش داده میشه و همچنین پالت رنگی که داریم، هم پالت رنگی هم تایپوگرافی که داریم توی کارت به صورت دقیق استفاده شده که واقعا نتیجه رو جذاب کرد. نظرتون چیه؟ البته حالا یک باگی که داشت اومده بود صرفا نوشته آلیسون کریمی، یک اسمی همینجوری احتمالاً به خاطر اون AK برندینگی که بود اومده به این صورت در نظر گرفته که من اومدم بهش گفتم آقا اسم من ارشیا خدادادیه، بیا تغییرش بده. مجدد اسم رو تغییر داد و دیدم فقط اسم تغییر کرد، ایمیل من تغییر نکرد. یعنی ایمیلی که شما اینجا میبینید نوشته شده arshia@akbranding.com همون عکس قبلی بود، یعنی روی آلیسون بود، alison@akbranding.com. اینا رو دارم میگم که حواستون باشه، امکان داره یه سوتیای اینجوری داشته باشیم توی چت جی بی تی. و بعدش مجدد اومدم ادیتش کردم اون پیام رو و گفتم که آقا ایمیل من هم بیا بذار. همونجوری که میبینید حالا دو تا نتیجه یا رسپانس داشتیم توی پرامپتمون که به صورت کامل اومد این رو تغییر داد. شما میتونید حتی بیایید آدرس شرکت، آدرس سایت و بقیه مسائل رو تغییر بدید. حتی میتونید بگید نوشته آقا سمت راست باشه، سمت چپ نباشه، یا هر چیزی که دوست دارید. این رو میخوام بگم که چت جی بی تی یا هوش‌های مصنوعی خیلی راحت نتیجه رو توی چند ثانیه واقعا تغییر میدن. حالا به خاطر مسائل اینترنتی که وجود داره امکان داره برای ما چند دقیقه باشه و خب خیلی میتونه کار رو جذاب کنه. پس این هم شد از کارت ویزیتی که برای بیزینسمون در نظر گرفتیم، برای AK برندینگ در نظر گرفتیم که واقعا جذاب شد. و بعدش هم اومدم بهش گفتم که آقا فایل چاپ این کارت ویزیتو به من بیا نشون بده، که متاسفانه دیگه باز اذیت کرد دیگه. اومد گفت که فعلا نمیشه و نمیدونم لیمیت، احتمالاً لیمیت اکانت فری من خورده شد. که دیگه الان رفتیم بر سر هوش مصنوعی که اون سایتی که بهتون گفتم، سایت گپ جی پی تی در از، که حالا اونجا خواستیم دوباره شروع کنیم. یه تجربه جدیدم شد دیگه. من اولش مجدد اومدم شروع کردم، گفتم آقا من از اون شخصیت رو بهش دادم به عنوان طراح گرافیک حرفه‌ای و متخصص برندینگ با هم صحبت کن و اسم شرکت اینو بود، این طراحی‌ها رو میخوام. ببینید اون نتیجه‌ای که برای اولین پیام من داد، این پیامی هست که من اولین بار به اون چت جی پی تی که توی سایت بود دادم و دیدید که یک لیست بلند بالا آورد. آقا شما اینا رو نیاز دارید برای کیس سوشال مدیا، میخواید برای پالت رنگی، میخواید لوگو رو میخواید طراحی کنید، دی ان ای برند دارید و بقیه مسائل. اومد لیست کرد قشنگ برای من. اما اینجا میبینید که یک مقدار حالا اون پیامی که به من داد زیاد جذاب نبود واقعیتش، که من میذارم شما خودتون مطالعه کنید و ببینید. حالا اومده چند مورد رو به هم گفته، کالر سیستم و تایپوگرافی اینا رو گفته، ولی بقیه مسائل هیچ، خیلی کمتر گفته. حالا اینجوری بگم شاید بهتر باشه و من اون رو بیشتر دوست داشتم. حالا میبینم اومده اپلیکیشن دیزاین و بقیه مسائل هم گفته، ولی خب
احساس میکنم چت جی پی تی خیلی دقیق تر گفته بود. الان نمیدونم چرا اینقدر دقیق دارم میخونم. و اینکه بعدش اومدم پیام بعدی رو دادم. ببینید اینجا مهمترین مسئله ای است که توی استفاده از هوش مصنوعی داریم. شما میاد یک لوگو رو طراحی میکنید، پالت رنگی رو دارید، تایپوگرافی رو دارید و میخواید حالا بر فرض مثال برای پست های اینستاگرام از یک هوش مصنوعی دیگه استفاده کنید. برید توی مثلا رو جمینای استفاده کنید، برید از گورک استفاده کنید یا هر هوش مصنوعی دیگه. تنها کاری که باید کنید اینه که آقا لوگو رو و پالت رنگی و تایپوگرافی رو برای اون هوش مصنوعی جدید ارسال کنید. حالا قرار شد که بیایم کیت برندینگ رو بذاریم برای یک هوش مصنوعی دیگه و بگیم حالا این پالت های رنگی هست که وجود داره. پالت رنگی، تایپوگرافی و المان های گرافیکی که در نظر گرفتیم رو ارسال کردم و گفتم حالا ادامه کار رو با هم جلو میبریم. ادامه کاری که اتفاق افتاد چی شد؟ اومد حالا یک مروری کرد که آره شرکت شما به این صورته، این پالت رنگیتونه، این لوگوی شما هست تو تایپوگرافی و بقیه مسائل. اومد به قولی یک خروجی از ما گرفت و گام بعدی رو پیشنهاد داد که میتونید اینجور مسائل باشه، مثلا برند استراتژی باشه که من میخواستم بر اساس همون متنی که اون چت جی پی تی اصلی به ما داده بود جلو ببرم. که رفتیم جلو، شرکت هم حالا یه مقدار توضیحات بیشتری دادم، یک مقدار اون صحبتایی که کرده بود رو ادیت کردم و گفتم که به این صورت دیگه دیزاین داخلی داشته باشه و حالا گفتم یه تصویر سه‌بعدی برای کادویی که میخوایم به مشتری‌ها بدیم داشته باشیم. به قول اون گیفتی که قراره به مشتری بدیم به چه صورت باشه، دیزاینش به چه صورت باشه. که این نتیجه بود که به من داد. نتیجه خوبی نبود، جذاب نبود. حالا این چیزی که گفتم برای کادو گفتم توی آموزش اصلی برای پکیجینگ یک رستوران اومده بود، جلو برده بود که من گفتم حالا بیایم یه کادو بذاریم دیگه. اونم یه جورایی میشه گفت پکیجینگ کادو هست که متاسفانه اینجوری نشون داد به من که من مجدد اومدم یک پرامپت دیگه بهش دادم. حالا مطالبی که گفته اومده توضیح داده، به نظر چه کادویی در نظر بگیرم. اینجا اومدم گفتم که حالا یک بسته بندی باشه، آقا فقط یه باکس خالی نباشه. که اومد گفت حالا میتونه همچین چیزایی باشه دیگه، میتونه یک لاکچری پن باشه، نمیدونم میتونه شم باشه یا تانکیو کارت و بقیه مسائلی که وجود داره. که حالا گفتیم باشه دیگه. من حالا اینجا یک ادیت شده این پیاما، یک مقدار اومدم بهش گفتم همینا رو بیا درست کن و مجدد هی اذیت میکرد، هی داشت گیج میزد و گفتم آقا بر اساس این عکسی که برای تو فرستادم، بر اساس این المان‌های گرافیکی و پترنایی که برات فرستادم، از این کادویی که گفتی یک تصویر سه‌بعدی برای من درست کن. ببینید حالا اومدم انگلیسی هم نوشتم چون اذیت کرد واقعا و دیگه گفتم بیام انگلیسی بنویسم شاید جواب بهتری بده که واقعا هم همینجوری بود. این تصویر رو به من داد، تصویر جذابی که یک پک کادویی میتونه باشه که این هم ما اومدیم دیزاین کردیم بر اساس با توجه به پترن های گرافیکی که داشتیم، با توجه به پالت رنگی و حالا میشه گفت کلا همه جزئیات اون بیزینسی که در نظر داریم داخلش شکل گرفته که خیلی جذاب شد، واقعا جذاب شد و اینو میتونیم حالا بعدا داشته باشیم برای یک گیفتی که میخوایم به مشتری‌ها بدیم، یک ایده داشته باشیم به قولی دیگه. و بعد از اون چیکار کردیم دیگه من فراموش کردم. حالا این نتیجه هم هست که بهمون گفته، اومده دوباره یک ریویو کرده که آقا من این کارو کردم و با این طرز تفکر اومدم این تصویر رو درست کردم. پیشنهاد گام بعدی هم داده که ما جذاب نبود برام دیگه و رفتیم حالا بر اساس نتایج قبلی شروع کنیم به ساختن سربرگ و امضای ایمیل برای شرکت. حالا اون امضای ایمیل برای پایین ایمیل های رسمی هست که میخوایم بدیم و حالا یه لدر هدر فکر میکنم بهش گفته میشه، اینو کات کن. بر اساس حالا اون دیزاینی که داشتیم بیایم امضای ایمیل و سربرگا رو حالا درست کنیم برای ایمیل های، برای کاغذ هایی که به عنوان نامه میخوایم بنویسیم و مجدد یک پیشنهاد میده طبق معمول. چت جی پی تی میگه که این پیشنهاد منه و این متن میتونه باشه، حالا متنی که بهمون گفته به این صورت هست
در کنارش حالا فونت ها رو گفته، اومده تنظیمات گرافیکی رو به اون گفته که خیلی میتونه دقیق و وارد جزئیات بشه که خیلی جذاب میتونه باشه این قضیه. و برای سربرگ رسمی هم که اومده همچین مسائلی رو گفته که من دیگه زیاد صحبت نمی کنم دیگه، شما خودتون مطالعه کنید و ببینید چه پیشنهادی داده. واقعیتش من خیلی مجدد تمرکز نکردم و دیپ نشدم توی این موضوعات و صرفا فقط میخواستم نشون بدم که از پس چت جی پی تی همچین کارهایی برمیاد. و بعدش اومدیم یک مشکلی بود که فکر میکنم اسمها رو جابجا نوشته بود که من اسممو گفتم، هم به انگلیسی هم به فارسی گفتم، که مجدد اومد تصحیح کرد این قضیه رو. و به این صورت حتی کدی که برای جیمیل یا آوتلوک قرار بدید رو برامون اومده نوشته که تنظیمات گرافیکی به صورت دقیق باشه. البته من فکر میکنم طبق تجربه‌ای که دارم این قضیه یک مقدار باگ داره، باید یک مقدار باهاش بیشتر صحبت کنید، دست و پنجه نرم کنید باهاش که بتونید بهترین خروجی رو داشته باشید. این کدا برای من کار نکرد، شاید نیاز به تخصص خاصی هم داشته باشه. و بعد از اون حالا رسیدیم به مسئله‌ای که بیایید آقا این رو برام به صورت بصری نشون بده، به صورت یک تصویر برای من نشون بده که چیکار کردی. مثل همون تایپوگرافی که گفتیم قرار بود ببینیم به چه صورت هست و اینجا هم به همون صورت قراره ببینیم که چیکار کرده و یک دیدگاه درستی داشته باشیم. که این سربرگی شد که برای ما گذاشت، یک آیکونی که بالای برگه باشه، خط طلایی پایینی که میتونید ببینید، حتی بک‌گراندی که وجود داره امیدوارم که توی تصویر نمایش داده بشه. میبینید که بافت اون حالا شکل‌های هندسی که برای المان‌های گرافیکی در نظر گرفته بودیم توی کاغذ وجود داره، به عنوان یک کاغذ ایمیل میتونه باشه، یک کاغذ نامه در اساس خواهی میکنم. و این بالا هم آدرس شرکت، ایمیل و شماره تماس و وبسایتی که وجود داره که دیگه میشد بهترش کرد، من دیگه اذیت نکردم. و این هم سیگنیچر یا امضای ایمیلی که وجود داره به این صورت برای ما نمایش داده بشه که خیلی جذابه دیگه. واقعا اومده حالا یک امضای ایمیل برای من در نظر گرفته که توی ایمیل های رسمی که میخوام داشته باشم بر اساس پالت های رنگی، بر اساس فونت بیزینسی که در نظر گرفتیم، هم تایپوگرافی که در نظر گرفتیم و المان های بصری که در نظر گرفتیم، چه سیگنچری برای ایمیلمون داشته باشیم، چه امضای ایمیلی داشته باشیم که فوق العاده است واقعا. و مجدد اومده توضیح داده حالا که به چه صورت بوده، من اومدم چی کار کردم، که میریم دیگه بقیه سراغ بقیه مسائل.